خب بچه‌ها بهم بگید جواب این سوال چی میشه؟ الف یا ب؟ الف. الف. ب. چطور میتونی اینقدر خنگ باشی؟ آفرین نوید، درست گفتی، جواب میشه ب. سلام آقا. بازم دیر اومدی سر کلاس. مگه دیروز به من قول نداده بودی دیر نری سر کلاس؟ بله آقا معلم قول دادم. منم بهت قول دادم اگه دفعه دیگه دیر بیای سر کلاس تنبیهت میکنم، درسته؟ آره درست آقا معلم، ولی من قولمو شکستم، شما مجبور نیستی به قولت عمل کنی. بیا پا تابلو این سوالو حل کن. اگه درست حل کردی میذارم بری سر کلاس، اگه غلط حل کردی میری دفتر. بیا بچه تکالیفتون رو بذارید جلوتون، بیام ببینم. تکلیف داشتیم؟ پس بقیه تکالیف آقا نوشتم. بقیه‌شو فردا بنویس برام بیار، باشه؟ خاک تو سرت. 老天保佑，金山银山前路有。 آقا نوید از تو بعید بود آقا. مگه ما چی کار کردیم آقا؟ هم قیافه مامان من آره. درد خنگول. ببخشید آقا. این دفعه رو ازت میگذرم چون درست خوبم. تو هم خنگول، برو در دفتر. آقا معلم چرا همیشه جلو بقیه بچه منو تحقیر میکنی؟ تحقیر؟ تو هیچی نمیشی. تو هیچی نمیشی. بابا جان یادت بهت گفتم با یه پسری آشناشم قصدش جدیه؟ خب الان اینجاست، اومده با شما آشنا بشه، بگم بیا تو؟ وضع مالی پسر چه؟ بابا برای من اصلا پول مهم نیست، چه سوالی، من دوستش دارم. بگو. باشه 3 تا ماشین داره، 5 تا خونه داره، 2 تا کارخونه داره. بهش بگو بیا تو پسرا. بیا تو. چه خبر؟ آقا معلم